بنده پیام داشتم برای آن کسانی که این گونه نوارها را ثبت کرده به خاطر خندیدن و خنداندن مردم آن را در شبکه‌های اجتماعی پهن می‌کنند و انبار گناه را به دوش می‌گیرند. برادر و خواهری که این گونه نوارها را به خاطر خنداندن مردم ثبت کرده در شبکه‌های اجتماعی پهن می‌کنی، آیا باری هم خود را سوال کرده ای که این کاری کرده ای من کاری گناه است یا ثواب؟ آیا این کاری من خدا را خوشنود می کند یا شیطان را؟ عاقبت این کاری ناروای خود را کمی اندیشه کرده ای؟ آیا میدانی که این کاری تو چقدر گناه بزرگ و سنگین است؟ مسخره کردن دیگران از جمله گناهان کبیره به شمار رفته با دلیل‌های قطعی و روشن از آن منع شده است. خداوند در آیه 11 سوره حجرات می فرماید: استعیذ بالله یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. الآیه. شما یکدیگر را مسخره نکنید، شاید آنها از اینها بهتر باشند. یعنی شاید آن مسخره شدگان از این مسخره کنندگان بهتر باشند. در این آیت خداوند متعال خطاب به مردان و زنان از مسخره و مورد خنده قرار دادن یکدیگر و نیز از عیبجویی و با لقب‌های زشت یکدیگر را خواندن منع می کند و آن نفرانی که از این کار زشتشان توبه نمی کنند آنها را از جمله ظالمان و ستمگران می شمارد. مسخره کردن و مورد خنده قرار دادن یک فرد مسلمان گناه بزرگ است، اما مسخره کردن و مورد خنده قرار دادن یک انسان ناسالم که خداوند آن را برای عبرت ما و شما چنین آفریده است خیلی گناه بزرگ و زشترین گناه است. شما از آن نمی ترسید که خداوند به سبب این کار زشت و ناپسندتان شما را چنین فرزند ناسالم عطا فرماید یا خود شما را به چنین حالت بیارد؟ پناه به خداوند. بعضی آنها چنین انسانهای ناسالم را دشنام و حقارتهای فحش یاد می دهند و آنها را نوار برداری می کنند تا نوارشان جالب تر شود، بیخبر از آن که این گناه زشت آنها را ملائکه های خداوند هم ثبت می کنند و روز برای این کار ناپسندشان جواب خواهند داد. از همه بدترش آن که بعض فرومایگان در درون ماشین خود قوه برق می گذارند و کسانی را که به ماشین سوار می شوند با قوه برق آنها را مسخره کرده آزار می دهند و خنده کرده باز آن را نواربرداری می کنند. حتی به پیران سالان هم رحم نکرده چون این کار ناروا را برای آنها انجام می دهند و رذالت و فرومایگی خود را آشکار می کنند. چه رفتار با دیگران کردی البته آن را می بینی. البته شما را هم در پیران سالی همین طور مسخره می کنند و شاید خداوند به شما فرزند ناسالم عطا فرماید که دیگران همین طور او را مسخره کنند. برادر و خواهر عزیز، از خدا بترس و از این گونه کارهای زشت و ناروا پرهیز نما. به خاطر خندیدن و خنداندن مردم آخرت خود را برباد مده. با این کارت امروز در اینجا میخندی ولی روزی فرا میرسد که گریان و نالان هستی و دیگران همه به حال تو میخندند. به خود بیا، کاری مکن که غضب الله متعال را بیاری و جزای این عمل زشت و ناپسندت را در همین دنیا بچشی. در آیتی که آن را برای شما تلاوت کردیم خداوند مسخره کنندگانی را که از این کارشان توبه نکنند از جمله ظالمان و ستمگران شمار کرده است. پس از این کار گناه توبه کن. فراموش نکن که عدالت خداوند کسی را بی جزا نمی ماند.
اگرچه با گذشت 10 سال و 20 سال هم که باشد، البته ظالمان و ستمگران به سزای عملشان میرسند. این را فراموش مکن. دارم گناهی به عدد، یا رب مرا رسوا مکن. از لطف تو خواهم مدد، یا رب مرا رسوا مکن. ای خالقی ارض و سما، ای مشفقی شاه و گدا، جرمی مرا